در قسمت قبلی با همدیگه دیدیم که خاستگاه هنر روکوکو کجا بوده و تحت چه شرایطی این نوع از دیزاین به وجود اومده. در این بخش به تأثیر این سبک بر روی شکل و شمایل یک نمونه کاخ در شهر پوتسدام آلمان و در مجموعه کاخ سانسوسی میپردازیم. پارک سانسوسی یک مجموعه از قصرها و باغ‌های مختلفه که از قرن 18 تحت نظر فریدریش بزرگ ساخته شده و ادامه پیدا کرده و توسعه پیدا کرده تا زمان ویلهلم ششم. در حقیقت این مجموعه در مرکزش یک قصر داره که قصر تابستانی فریدریش بوده. این قصر منعکس کننده یک کاراکتر و نظرات شخص فریدریش بوده که برای طراحیش با معمار خودش یک رابطه تنگاتنگ و یک همکاری تنگاتنگ داشتن. تو بسیاری از فضاهای این قصر ما میتونیم اینو ببینیم که چطوری تحت نظرات فریدریش این کاخ تابستانی شکل گرفته و این کاخ بیشتر برای پذیرایی از مهمونهای فریدریش طراحی شده بوده. اتاقهای خیلی زیاد و فضاهای خیلی زیادی که نشون دهنده اون شکل از حکومت که نشون دهنده قدرت نیست، اما بسیار زیبا طراحی شده با جزئیات فراوان، اما منتقل کننده یک حس صمیمیتیه در هم فضاهاش و هم در طراحیش. در آلمان و اتریش نه تنها این سبک پذیرفته شد، بلکه شروع کردن به توسعه دادنش. توی آلمان به طور مشخص و در باواریا و جنوب آلمان شروع کردن این سبک رو جوری آلمانیزه کنن در اصطلاح. اونها اومدن تغییراتی رو که خودشون دوست داشتن و با شرایط اینجا هماهنگ بود وارد این سبک کردن. در اون کاخ‌ها ما می‌بینیم که هیچ زاویه راستی بین دیوارها و سقف وجود نداره. در حقیقت یک منحنی ایجاد شده و این منحنی همونطوری که گفتم برگرفته از اشکال طبیعیه. خطوط راست در حقیقت منحنی تبدیل شدن. فرم‌ها و تزئینات، گچ‌بری‌های طلایی و یا نقره‌ای برای ایجاد کنتراست بیشتر که از روی دیوارها شروع میشن و تا روی سقف ادامه پیدا میکنن. در آلمان به طور مشخص سعی کردن که هرچه بیشتر از تقارن جلوگیری کنن. تقارن چیزی بودی که در دوره باروک خیلی روش تاکید میشده و اینجا در این کاخ هم ما حتی توی پلان این کاخ میتونیم ببینیم که شکل گرفتن فضاها در این کاخ به طور یکسان نیست. در حقیقت اون تقارنی که ما همیشه داشتیم و ما توی این کاخ نمیتونیم ببینیم. بریم حالا با هم دیگه داخل کاخ رو ببینیم که این سبک چطوری خودش رو توی معماری و طراحی داخلی نشون داده.
هیچ کاخ دیگری به اندازه کاخ سانسوسی با شخصیت فردریک کبیر مرتبط نیست. این کاخ جایی است که او ترجیح میداد در آرامش تمام و در کنار سگ‌های خود از آپریل تا اکتبر اقامت کند و یا میزبانه مهمانان خود باشد. اقامتگاه تابستانی او مکان مورد علاقه وی و پناهگاه مهم او در روزهای سخت بود. اتاق‌ها اگرچه بسیار با شکوه طراحی شده‌اند، اما حس صمیمیت و راحتی با استفاده از فرم‌ها و رنگ‌ها در آن به صورت هنرمندانه‌ای با این شکوه ترکیب شده است. طراحی اتاق و سالن‌های پذیرایی به وضوح عشق پادشاه را به طبیعت و هنر نشان می‌دهند و هماهنگی بین هنر و طبیعت همچنین در موقعیت قرارگیری کاخ، یعنی تاکستان پله‌ای در ضلع جنوبی و نیز طراحی خود کاخ منعکس شده است. بازسازی تراس‌های معروف تاکستان به شکل اولیه و اصلی در زمان فردریک کبیر که طی سالهای سلطنت پادشاهان پس از او دستخوش تغییرات زیادی شده بود و همچنین اساسیه اتاقها که به شکل اورجینال از قرن 18 حفظ شده اند به بازدید کنندگان اجازه می‌دهند تا خود را در دنیای مورد علاقه پادشاه غرق کنند و خود را در روزگار فرمانروایی او تصور کنند. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه.